در طول میلیاردها سال گونه‌های بیشماری با یکدیگر اطلاعات رد و بدل می‌کردند. شبکه‌های وسیع از پیام‌ها طوری طراحی شده بودند که برای دفاع در برابر شکارچیان، یافتن جفت و دستیابی به غذا میسر باشد. There is a staggering diversity of ways in which animals can communicate. از باکتری‌های ریز تا بزرگترین جانوران روی زمین، توانایی تبادل اطلاعات غالباً تعیین کننده بقای یک نژاد بوده است. این داستان ارتباطات است. تکامل، بقای برترین ها. این اصل اساسی تکامل بر این موضوع اشاره دارد که در قلمرو فرمانروایی جانوران هر موجودی به حال خود رها شده است. حیوانات برای حصول اطمینان از زنده ماندن خود به شیوه‌های بیشمار و متعدد ارتباطات تکیه می‌کنند. بصری، شیمیایی، صوتی و رفتاری. چگونگی ارتباط مؤثر جانوران با یکدیگر می‌تواند به معنای تفاوت میان مرگ و زندگی باشد. این پژوهشگران در حال تحقیق درباره خطوط ارتباطی میان شکار و شکارچیان میباشند. در این آزمایش به یک مار اختیار داده می شود تا از میان دو قورباغه یکی را انتخاب کند. کدام یک را خواهد خورد؟ پیامی که از سوی قورباغه زهرآلود ارسال می شود بلند و واضح است. پوست رنگارنگ و شفاف من سمی است. من غذای کشنده هستم. قورباغه دیگر به هیچ وجه ارتباط برقرار نمی کند. برای اکثر جانوران یافتن غذا، تولید مثل و زندگی در گروه‌های اجتماعی تماماً بستگی به توانایی تبادل اطلاعات یا برقراری ارتباط دارد. و دنیای امروزی ما کاملاً به جریانات منظم اطلاعات وابسته می‌باشد. اما انسان‌ها تنها نژاد و گونه‌ای نیستند که موقعیت والایشان در دنیای طبیعی مدیون قدرت برقراری ارتباط است. ارتباط اسباب تکامل موجوداتی نیز بود که در 150 میلیون سال پیش بر روی زمین ظاهر شدند. نوعی از حشرات که در نهایت تبدیل به پرجمعیت ترین موجودات زنده بر روی زمین گردیدند. یعنی مورچه ها. There are a lot of ants in the world. If you took all the land animals and put them on a scale together and weighed it, 20% of what you just weighed would be the big pile of ants sitting on the scale. اما چه چیز میتواند توضیح دهد که چگونه این موجودات کوچک و بی‌دفاع تبدیل به چنین موجودات غول‌پیکر و تکامل یافته‌ای شدند؟ دبرا گوردن و همکارش مک‌گرین سالها از عمر خود را صرف تحقیق در زمینه قدرت دست جمعی مورچه‌ها کردند. What continues to fascinate me about ants is how such limited, apparently inept individuals in the aggregate can do such amazing things. کمتر موجوداتی مانند مورچه‌ها این گونه خستگی ناپذیرند و با همکاری یکدیگر کار می‌کنند. لانه‌های پیچ در پیچ آنها مانند شهرهای کوچک از نظر پهنا و عمق به چندین متر می‌رسد. مهندسی برجسته و متمایز آنها نتیجه سازماندهی قوی و منظمشان میباشد. اما آنها چگونه این سازماندهی را حفظ می‌کنند و چگونه با یکدیگر ارتباط برقرار می‌نمایند؟ در نگاه نخست اجتماع مورچگان شبیه یک کارگاه ساختمانی انسان هاست، جایی که کارگران هر یک دارای وظایف مشخصی می باشند. دنیای مورچگان نمایانگر ویژگی ها و تخصص های مشابه ماست. گشتی‌هایی هستند که به جستجوی غذا می‌پردازند و کاوشگرانی هستند که غذا را به محض یافتن برمی‌دارند و به لانه می‌برند و خدمه مسئول نظافت که لانه را از مورچه‌های مرده پاک می‌کنند. اما آنگونه که در کارگاه ساختمانی ما انسان‌ها یک سرکارگر وجود دارد که دستوراتی شفاهی کتبی یا با اشارات صادر می‌کند، مورچه‌ها دارای زنجیری از اوامر نمی‌باشند. در حقیقت مورچه‌ها هیچ گونه علامت قابل رؤیتی دال بر توانایی برقراری ارتباط از خود نشان نمی‌دهند. پس آنها چگونه می‌دانند چه باید بکنند؟ An ant colony operates without any central control, no management, no hierarchy, nobody deciding what needs to be done. منبع ارتباط آنها مواد شیمیایی ساده است که بدن مورچه را می‌پوشاند. هیدروکربن‌ها. A hydrocarbon is just a type of molecule that's made up of carbons and hydrogens.
They're commonly found on the surface of not only ants but all kinds of insects, especially social insects. هیدروکربن ها بویی از خود متساعد می کنند و بسیاری از حشرات گروهی از آن برای تبادل اطلاعاتی بسیار ابتدایی استفاده می کنند. آیا تو از مایی یا یکی از آنها هستی؟ Most ants can't see. Their main form of perceiving the world around them is smell, and they smell with their antennae. When an ant touches another ant with its antennae, it can tell if the other ant is a nestmate. We can actually test that nestmate recognition response using a glass block. زمانی که سد شیشه‌ای که با هیدروکربن اجتماع رقیب پوشانده شده در لانه قرار داده می شود، مورچه‌ها بلافاصله حمله می کنند. Those ants are biting the block right now. Yeah, they are. آیا مورچه‌ها می توانند از هیدروکربن برای تبادل اطلاعات پیچیده‌تری مانند علائمی که به آنها بگویند چه کاری باید انجام دهند نیز استفاده نمایند؟ زمانی که گرین هیدروکربن ها را از سطح بدن مورچه‌های مختلف جدا نمود، کشف کرد که هر کاری بوی متفاوتی دارد. این کشف آنها را به طرح یک آزمایش هدایت کرد تا ببینند آیا امکان برقراری ارتباط با مورچه‌ها وجود دارد؟ آیا می توان تنها با استفاده از هیدروکربن مورچه‌ها را وادار به انجام کاری نمود؟ گوردون و گرین با پوشاندن منجوق‌های شیشه‌ای از هیدروکربن‌های مورچه‌های گشتی، مورچه‌هایی که شغلشون جستجو برای یافتن غذاست، نمونه‌ای از آنها به وجود آوردند. آیا این هیدروکربن‌ها پیامی را مبادله می‌کنند؟ Each morning, the patrollers come out and search the foraging area, and the foragers won't come out until the patrollers come back. The patrollers need to come back at a certain rate to stimulate the foragers to go out. And by using these beads, we can mimic the rate at which patrollers come back. زمانی که منجوق‌ها را درون لانه می‌اندازند، بوی هیدروکربن طوری ارتباط برقرار می‌کند که گویی مورچه‌های گشتی به لانه بازگشتند و اینکه زمان آن فرا رسیده است که مورچه‌های بیکار شغل جدید خود را آغاز کنند، بروند و غذایی را که گشتی‌ها شناسایی کرده بودند با خود به لانه بیاورند. It's not as though one ant gives another ant a message. It's that each ant can use its recent experience of interactions to decide what to do. So the message is in the pattern of interactions, not in any particular signal. با این آزمایش ساده پژوهشگران دریافتند که روش ارتباطی خاصی که موجب می شود مورچه‌ها بتوانند با یکدیگر کار کنند، آن هم با این دقت شگفت‌آور کمی بیش از یک سری تبادل اطلاعات از طریق شیمیایی می باشد. What's remarkable, they're interacting with each other in a really pretty simple way, but because the ants can assess the rate at which they interact with other workers, global changes can happen within their society despite the fact there's no boss assessing all of this and telling each worker what to do. این روش ارتباطی به مورچه‌ها کمک کرده است که در این 150 میلیون سال اخیر پیشرفت کنند و موفق شوند. An ant colony would be unable to survive if individuals didn't communicate with each other. For ants, the ongoing, very simple, repeated patterns of interaction are what sustains the whole life of the colony. مورچه‌ها از ارتباطات برای تبدیل شدن به موفق‌ترین موجودات زمین استفاده می‌کنند. اما نخستین بار فرایند ارتباطات چگونه آغاز شد؟ کدام گونه از جانوران ابتدا با یکدیگر تبادل اطلاعات کردند؟ آیا پاسخ در درخشش شدید و اسرارآمیز نفت است که صدها سال است در اقیانوس مشاهده می‌شود؟ تکامل. در طول سالیان متمادی روش‌های ارتباطی شیمیایی، بصری و صوتی بارها و بارها تکامل یافته است و به جانوران در رشد و نمو واقعی در هر گونه محیطی بر روی این سیاره کمک کرده است. این فرایند شگفت‌آور تبادل اطلاعات چگونه آغاز شد؟ شاید اتفاق عجیبی که در اقیانوس رخ داد سطح دانش ما را در زمینه ارتباطات افزایش دهد. چندی قبل ماهواره‌های در حال چرخش نوری را در دریای نزدیک شاخ آفریقا دریافت کردند. ده‌ها هزار مایل مربع از اقیانوس، مکانی به اندازه کانتیکات روشن شده بود. پدیده‌ای بود به نام دریاهای شیری. رویدادهای مشابه قرنها بود که مشاهده می‌شد اما هیچ توضیحی برای آنها وجود نداشت. If you read 20,000 Leagues Under the Sea or other sort of seagoing novels, there'll be some very accurate descriptions of milky seas that the characters in the book have experienced. آشکار شد که منشأ دریای شیری یک باکتری مولد نور بوده است.
گونه‌ای از میکروب‌های ریز در دریا پیدا شد. چرا تریلیاردها باکتری دریایی همه با هم از خود نور ساطع کردند؟ زیستشناسان مولکولی این پدیده را مورد بررسی قرار دادند و به کشف جالبی دست یافتند. باکتری‌ها هم با هم صحبت می‌کنند. Bacteria do communicate. They obviously don't have words like we do. What they use for their words are chemicals. So they exchange chemicals as their language and it allows them to do different things. زیستشناس مولکولی بانی باسلر به مطالعه در این باره می‌پردازد که چگونه باکتری مولکول‌های شیمیایی را آزاد می‌کند تا حضور خود را به دیگر باکتری‌ها اعلام نماید. As they're growing and dividing, they're making and releasing small molecules that you can just think of like hormones or pheromones. And when the molecules hit a particular amount, all the bacteria would recognize those molecules were there. It would tell them about how many neighbors they would have, and then they would all turn on light in synchrony. میکروب‌های نورزا تنها یکی از میلیون‌ها نوع باکتری مختلف هستند که بدین گونه با یکدیگر ارتباط برقرار می‌کنند. آنها چگونه این کار را انجام می‌دهند؟ باکتری‌ها غالباً مانند یک هیئت قانونگذار عمل می‌کنند. برای آنکه به چیزهای مهم دست یابند، باید مانند یک گروه با هم کار کنند. و برای انجام این کار آنها ابتدا به حد نصاب نیاز دارند، یعنی حضور تعداد کثیری از آنها که مولکول‌ها را به یکدیگر انتقال می‌دهند. So we call this phenomenon quorum sensing. The bacteria vote with these little chemical votes. They count the vote and then the entire group acts together. اما یک باکتری تک‌سلولی موجود زنده‌ای که برای تولید مثل تکثیر می‌شود چه نیازی به برقراری ارتباط دارد؟ They need communication because they need to be able to carry out tasks that are too hard for the individual. They need it exactly the same way we often need to get groups together to accomplish things that we just couldn't do by ourselves because they're too hard. برخی از باکتری‌ها با هم ارتباط برقرار می‌کنند تا همدیگر را پیدا کنند و بتوانند با هم به شکار بروند. برخی دیگر ارتباط برقرار می‌کنند تا حمله گروهی به بدن ما انجام دهند و این باکتری‌ها در نزدیکی ساحل آفریقا در اقیانوس از خود نور ساطع می‌کنند. One bacteria makes a little bit of light that's not going to be perceived, but if they all glow together, you get perceivable light. بنابراین باکتری‌ها سعی می‌کنند چه ارتباطی برقرار کنند؟ باور کردنی نیست، اما در حالی که بسیاری از موجودات ارتباط برقرار می‌کنند تا از شکارچیان خود اجتناب کنند، این باکتری‌ها نورافشانی می‌کنند که توجه ماهی‌ها را به خود جلب کنند تا آنها را بخورند. In the case of bacteria, they actually live inside the guts of other animals. So for them to be eaten by a fish is actually a favorable thing. They want to be in that intestinal environment. When they get together in these colonies, they produce a glow, and some fish will be attracted to that light and come along and eat it. محصول ابتدایی ترین موجود روی زمین یعنی دریاهای شیری بازمانده نخستین ارتباطات در این سیاره می باشند. اما در نظر باسلر باکتری‌های سخنگو موجوداتی بسیار فراتر از موجودات نورانی هستند. روش ارتباطی آنها آشکار می‌سازد که چگونه سلول‌ها بلوک‌های ساختمانی زندگی پیچیده در ابتدا دور هم جمع شدند. Bacteria, because they have chemical communication, we think that they invented the way that groups of organisms or cells work together to do things cooperatively. یک چنین همکاری نزدیکی میان سلول‌ها موجب به وجود آمدن و ماندنی اعضایی شده است که بدن پیچیده ما را اداره می‌کنند. The mechanisms bacteria use to do this chemical communication are very analogous to the strategies used by the different cells in your body to make groups and to carry out particular tasks, like your kidney cells and your heart cells and your muscle cells. از میلیاردها سال قبل، یعنی زمانی که باکتری‌ها برای نخستین بار به تبادل اطلاعات پرداختند تا کنون، شکل زندگی بسیار پیچیده‌تر شده است. فرایند ارتباط شیمیایی نیز توسط گونه‌های مختلف دستکاری و اصلاح شده است، همگی به یک منظور: بقا. این سنجاب‌های زیرزمینی کالیفرنیا برای علامتگذاری محدوده خود رایحه‌ای شیمیایی تراوش می‌کنند. اما با این کار سنجاب‌ها ندانسته محل تعقیبی خود را به اطلاع شکارچی اصلی خود یعنی مار زنگی می‌رسانند. Rattlesnakes have an amazing sense of smell that they use to hunt their prey.
As ground squirrels are moving through their environment or in their burrows, they're inadvertently communicating with the rattlesnake, leaving behind olfactory cues, which the rattlesnake can use to locate them. باربارا کلوکاس زیستشناس مدت‌ها بر روی رابطه میان این دو رقیب مطالعه کرده است. او می‌دانست که بویی که از سنجاب‌ها باقی می‌ماند برای مار زنگی مانند یک دستگاه ردیاب جهانی GPS عمل می‌کند که دقیقاً در لانه اینها قرار گرفته باشد. بنابراین سنجاب‌ها چگونه می‌توانند زنده بمانند و پیشرفت کنند، آن هم زمانی که شکارچی اصلی آنها از سیستم برقراری ارتباطشان بر ضد خود استفاده می‌کند. کلوکاس در شگفت بود که آیا پاسخ این سوال در رفتار عجیبی که در صحرای بکر شاهدان بوده نهفته است. سنجاب‌ها پوسته کهنه مار زنگی را می‌جوند. There you go. So he's going to start chewing on it. It's kind of a sticky paste if you get it wet, the shed skin. And they'll sort of lick their flank a bit, and then they'll move to their tail. به نظر کلوکاس این موضوع به نوعی اسرار را فاش می‌ساخت. سنجاب‌ها سعی می‌کردند خودشون را با بوی دشمنشون بپوشانند، نوعی ارتباطی فریبکارانه. اما آیا این مارها با این حق فریب می‌خورند؟ We had an idea that the snakes and applications served an anti-predator function, but we wanted to directly ask the predator to see if it was affected by adding rattlesnake to squirrel scent. کلوکاس با استفاده از پوست مار و خز سنجاب که از آن محل به دست آورده بود دو نمونه آماده کرد. یکی که تنها با بوی سنجاب نشانه گذاری شده بود و دیگری که با مخلوط از بوی مار و سنجاب آغشته شده بود، یعنی از سنجاب که رد خود را با بوی مار گم می‌کند تقلید کرد. In the wild, they're not completely covering all their odor, so it's going to be a mixture of ground squirrel odor and rattlesnake odor. سپس کلوکاس خود را برای سوژش آماده کرد. یکی از مهلکترین مارهای جهان، یعنی مار زنگی شمال اقیانوس آرام. مارها به گونه‌ای متمایز از پستانداران بو را استشمام می‌کنند. آنها با زبانشون استشمام می‌کنند. از شکل چنگالی آن برای هدایت مولکول‌های هوا به سمت عضو حسی سق دهانشون استفاده می‌جویند. کلوکاس از فرکانس و سرعتی که مار زبان خود را مانند شلاق حرکت می‌دهد می‌فهمد که بوی سنجاب روی زبان مار نشسته است. What I would score is the amount of time the snake would have his head over the filter paper, and then also the number of tongue flicks that they did over the filter paper. See how his tongue flicks changes? You go faster. Yeah, he's definitely interested in that. اما نمونه‌ای که آغشته به بوی مار زنگی بود حالت حمله او را ملایم‌تر ساخت. حرکت‌های آهسته‌تر و طولانی‌تر زبان. در نظر کلوکاس این تنها یک معنی دارد. بوی مار بوی سنجاب را می‌پوشاند. شکار با استفاده از ارتباط شیمیایی شکارچی را فریب داده بود. این موضوع باعث شده بود که مار فکر کند به جای یک سنجاب در تعقیب یک مار دیگر است. By testing the snakes directly, I could see that their hunting behavior was in fact affected by adding rattlesnake odor to ground squirrel odor, and therefore reduces the predation risk for the ground squirrels. سنجاب‌های زیرزمینی بیلیون‌ها سال پس از ابداع ارتباطات شیمیایی آن را پیشرفته ساختند. با استفاده از این روش آنها می‌توانند شکارچیان خود را فریب داده و بقای خود را تضمین نمایند. Communication is the basis of predator-prey interactions, and ground squirrels, by applying snake scent to their body, are manipulating this communication and gaining a major advantage over rattlesnakes. ارتباط بویایی و شیمیایی برای حشرات، پستانداران و دیگر جانوران قابلیت ارسال سریع و مؤثر پیام را فراهم می‌آورد. اما برای برخی از جانوران اقیانوس روش دیگری برای برقراری ارتباط مؤثر واقع شد. تکامل. برای ارسال دستورات یا فرار از شکارچیان ارتباط شیمیایی میتواند نقش کلیدی داشته باشد. اما این پیام‌های مهم ممکن است در جریانات متناوب دریای بزرگ و آبی گم شود. برای ارتباطات دوربرد برخی از جانوران راه بهتر و موثرتری را برای ارسال پیام‌های خود به تکامل رساندند. صدا.
هر سال ساکنان دماغ کورال در فلوریدا با پدیده‌های غیرقابل توصیفی روبرو می‌شوند. صداهای بلند و پرطنینی دیوارهای منازل آنها را در کنار کانال می‌لرزاند. It would be like dum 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 all through the house. سالها منبع این صدا همچون معمایی باقی ماند تا زمانی که این حرف به گوش دیوید مان، اقیانوس شناسی در دانشگاه فلوریدای جنوبی رسید. We heard through the grapevine that people were hearing these strange sounds at night in their houses. One of my grad students, Jim Locasio, actually went down to the city council meeting and said, I know what it is, I can tell you what it is. یک شب لوکاسیو قایق تحقیقاتیش را به دماغ کورال برد تا حدس خود را به یقین تبدیل کند. او یک دستگاه همراه خود آورد. یک میکروفون ضد آب، وسیله مناسبی برای تشخیص دقیق منبع صداهای اطراف. Come out on the water and it's a peaceful night. It's quiet. We really don't hear anything except the gentle rocking of the waves. But if we put a hydrophone under the surface of the water and we use a simple handheld speaker, we experience an entirely different landscape. متهمی که لوکاسیو کشف کرد یک ماهی بود. یک ماهی با نام کاملا متناسب، طبل سیاه. لوکاسیو از مدت‌ها پیش می‌دانست که جنس نر این ماهی یکی از پرصداترین موجودات دریاست. و همچنین می‌دانست آنها بدون دلیل آن صدا را ایجاد نمی‌کنند، بلکه از طریق این صدا با یکدیگر ارتباط برقرار می‌کنند. These are all males advertising themselves to females that will ultimately choose who they mate with. برای طبل نر صدای بلند شانس انتقال ژن‌هایش را افزایش می‌دهد. The males are making this sound going boom, boom, boom to attract females, and they like to do that between 7 and 2 a.m. just when people are trying to go to bed. So the sounds are so loud, they travel right through the seawall, up into the house. It's amazing. You can go out into the driveway of these houses, put your head down, and hear the sound of the fish coming from 100 yards away. اما چرا صدا یک چنین کانال پرقدرت ارتباطی در اقیانوس است؟ در اینجا تأمین نور چندان راحت نیست. مواد شیمیایی نیز به سرعت پراکنده می شوند. اما در مورد صدا آب به عنوان بهترین هدایت کننده عمل می کند. علائم صوتی از میان مولکول‌های متراکم آب مانند یک جریان الکتریکی عبور می کند. مسافت دورتری را می پیماید 5 برابر سریعتر از روی خشکی. Sound for animals that live underwater travels great distances and weakens very little over those distances. And so it's no surprise to learn that many marine animals rely on sound as a communication channel. دانشمندان از مدت‌ها پیش می‌دانند که ماهی‌ها می‌توانند هر نوع صدایی ایجاد کنند، از تیک تیک گرفته تا جیر و غرغور. به نظر می‌رسد که اجداد مشترکشان نخستین ماهی‌هایی که 500 میلیون سال پیش تکامل یافتند نمی‌توانستند این صداها را ایجاد کنند. آنگاه ماهی‌ها ارگان‌هایی را تکامل دادند که به آنها اجازه برقراری ارتباط می‌داد. As fish evolved, they evolved a swim bladder, which is an air bladder that's inside their stomach that they use to maintain buoyancy. ماهی‌ها در ابتدا از این تطابق تنها برای شناور شدن روی آب استفاده می‌کردند، اما در طول زمان این ویژگی تکامل یافت و به یک آلت موسیقی تبدیل شد که به واسطه آن این ماهی طبل سیاه نام گرفت. They've evolved these special muscles that twitch extremely rapidly. They're the fastest known twitching muscles in the vertebrate world. And they basically contract their muscles together and beat the swim bladder like a drum. این تطابق به ماهی طبل نر کمک می‌کند تا توجه جفت را به خود جلب نماید. اما هر قدر هم که صدای این ماهی‌ها بلند و قابل توجه باشد نمی‌توانند با صدای گروه دیگری از موجودات دریا که 50 میلیون سال پیش ظاهر شدند رقابت کنند. قدرتمندترین برقرار کنندگان ارتباط در دریا، نهنگ‌ها. نهنگ‌ها نه تنها بزرگترین موجودات روی زمین هستند، بلکه از بلندترین صدا نیز برخوردارند. صدای روح مانندشون در سراسر اقیانوس طنین انداز می‌گردد و می‌تواند از میزان دسیبل، یعنی یک موتور جت مافوق صوت نیز تجاوز نماید. چگونه و چرا نهنگ‌ها یک چنین روش گوشخراشی را برای برقراری ارتباط به وجود آورده‌اند؟ آنها در چه موردی با یکدیگر ارتباط برقرار می‌کنند؟
و آیا این کار در بقای این جانوران عظیم و جثه نقش دارد؟ It's the beginning of the 21st century, and we've only really just been listening to the ocean on a proper scale for less than a decade. So we're in the early stages of discovering what is actually going on with the communication system of whales. بعد وسیع و تعداد کمی نهنگ‌ها موجب شده است که آنها سوژه‌های گریزان تحقیقاتی دانشمندان باشند. اما کریس کلارک، کارشناس بیواکوستیک در کرنل، با کمال شگفتی ممکن است قادر باشد پیام‌های نهنگ‌ها را در ارتباطشان رمزگشایی نماید. اما برای انجام این کار او باید راهی برای ردیابی اینها بیابد. وی با همکاری دیگر گروه‌های تحقیقات دریایی راهی برای استراق سم مکالمات آنها یافت. We designed and developed these auto detection buoys so we can get information back rapidly over the satellite system. We also distribute a network of bots, these pop-ups, that collect data continuously. این شناورها طوری قرار گرفتند که صدای همه نهنگ‌ها را در شعاع 300 مایلی نزدیک ساحل نیو انگلند دریافت می‌کنند. زمانی که شناورها را جمع‌آوری می‌کنند، صداهای ضبط شده به آزمایشگاه کلارک در کرنل ارسال می‌شود. سپس او و تیمش قادر خواهند بود از صدای والها حرکات آنها را به دقت دنبال کنند. We acoustically locate the animal using the known positions and the speed of sound and measuring the time differences. We can actually position the animal in the bay. سالها دانشمندان معتقد بودند که نهنگ‌ها جانورانی هستند که تنهایی را ترجیح می‌دهند و به ندرت با دیگر افراد هم نوع خود تعامل دارند. اما نقشه‌هایی که از روی صدا تهیه شده بود، کلارک را به سوی کشف شگفت‌آور سوق داد. So here are two whales that are counter-calling back and forth, and they're going to join up. They join up, move, then split up. One goes to the east, one goes down here, joins up with another whale. This one goes up here, joins with another whale. So there's this constant chatter back and forth of everybody's checking in and calling and then joining up. اطلاعات کلارک آشکار ساخت که این نهنگ‌ها در واقع جانورانی اجتماعی هستند که در گروه‌های جدا از هم به سفر می‌پردازند تا غذایشان را با هم سهیم شوند و جفت‌های در دسترس را بیابند. اما برخلاف جانوران اجتماعی که در جمع‌های نزدیک به هم به زندگی و سفر می‌پردازند، نهنگ‌ها مسیرهای طولانی را در آب‌های آزاد می‌پیمایند. If you look at these animals from a satellite and you watch them over time, you see them moving as a cohesive body of individuals. It's an acoustic herd, and the herd is spread over 100,000 square miles. نهنگ‌ها برای برقراری ارتباط در چنین مسافت زیادی صداهای قوی با فرکانس پایین تولید می‌کنند. در صورتی که شرایط درست باشد، صدای بم برخی از والها می‌تواند تمامی اقیانوس را بپیماید. I can hear a whale that's singing off of the coast of Canada when I'm in Puerto Rico. The voice is so low and radiates through the ocean so efficiently that it travels almost as though it's a laser. It just travels very, very efficiently in the ocean. این جانوران غول‌پیکر میلیون‌ها سال است که از این کانال ارتباطی استفاده کردند تا بقای خود را تضمین نمایند. اما همانطور که واضح است، گروه غول‌پیکر دیگری نیز اکنون در همین فرکانس کار می‌کند. کشتی‌ها. Most of the time, you just hear this fog, this noise. It's indescribable. It's just sort of there. And it's been increasing, doubling in size every 10 years. شکار توسط انسان‌ها بسیاری از انواع نهنگ‌ها را به مرز انقراض کشانده است. اکنون کلارک نمی‌داند آیا سر و صدای انسان‌ها در نهایت آنها را به این مرز خواهد کشاند؟ If I only have a chance to communicate with you 1 out of 10 times, how do I tell you where the food is? How do I tell you whether I'm a high-quality male? I evolved to communicate over this scale, and now I'm forced, not because of anything else other than noise, to live in that world. مزاحمت‌های مستمر ما در ارتباط میان نهنگ‌ها اجتناب ناپذیر به نظر می‌رسد و تنها گذشت زمان مشخص خواهد کرد آیا بزرگترین جانوران جهان می‌توانند به تکاملی دست یابند که بتوانند در این چالش پیروز شوند؟
نهنگ‌ها از صدای خود برای فتح اقیانوس استفاده می‌کنند، اما حیوانات خشکی به تجهیزات خاصی نیاز دارند تا بتوانند بقای خود را تضمین نمایند. تکامل. گرگ‌ها یکی از موفق‌ترین و ترسوترین شکارچیان روی زمین هستند. میلیون‌ها سال گرگ‌ها به صورت گروهی زندگی کردند و بر این مسئله قدیمی که یک دست صدا ندارد همچنان پایبند بودند تا بقای خود را تضمین نمایند. اما از زمانی که گرگ‌ها به صورت فردی در محدوده‌های بزرگتری از زمین به جستجوی غذا می‌پردازند، گله‌ها تنها بر روی یک چیز تکیه می‌کنند تا این اتحاد را حفظ کنند: ارتباط صوتی. زوزه گرگ‌ها تا مسافت 6 مایلی شنیده می‌شود و دیگر افراد گله را از جای خود باخبر می‌سازند. A pack of wolves is a team working to hunt. Wolves will howl in order to find each other. So if an individual has left the pack for some time and is trying to find the rest of them, that individual will howl and will get a response and that way can find the pack. گرگ‌ها حتی زوزه کشیدن به عنوان یک وسیله دفاعی استفاده می‌کنند برای اینکه قوی‌تر از آنچه هستند به نظر برسند. Wolves as a group, as packs around the den site, have group howls to communicate to neighboring packs, hey, we're here and listen to how big we are. زوزه گرگ‌ها و فریاد هر پستانداری دارای تاریخ 350 میلیون ساله میباشد و از زمانی آغاز شده است که موجوداتی کهن به نام چهارپایان نخستین بار از دریا به خشکی آمدند. It turns out that sound travels a lot better in water than on land. And so when animals moved onto land, they had to develop a whole new audio toolkit and new ways of producing sound. زندگی بر روی خشکی به تجهیزات صوتی جدیدی نیاز داشت. یک آمپلیفایر یا تقویت کننده صدا. آنچه در بسیار از جانوران به تکامل رسید یک جعبه صدا یا حنجره بود. عضوی با پرده‌های ویژه‌ای که به ارتعاش در می‌آمدند و زمانی که هوا از میان آنها عبور می‌کرد تولید صدا می‌کردند. جعبه‌های صوتی به ساکنان زمین اجازه می‌داد تا با تولید امواج صوتی در هوا با یکدیگر ارتباط برقرار کنند. جعبه صوتی تقریباً در تمامی جانوران ساکن خشکی از جمله انسان‌ها به وجود آمد. گرگ‌ها از این تجهیزات جدید ارتباطی استفاده نمودند تا آنها را در تبدیل شدن به شکارچیان قوی‌تر یاری دهد. اما یک گونه از جانوران بودند که تمایل داشتند این جعبه صوتی را طوری تکامل دهند که از تمامی جانوران روی زمین پیشرفته‌تر باشند. پرنده‌ها. هر بهار در تمامی جنگل‌ها پرنده‌های مذکر و آوازخوان برای جلب توجه جنس مؤنث شروع به آواز خواندن می‌کنند. برای اینکه در این کار موفق شوند به یک روش ارتباطی نیاز دارند که بتواند در سرتاسر جنگل‌های انبوه طنین انداز شود. One of the benefits of using sound over using visual signal, especially in an area like this where visual signals quickly get blocked by trees or leaves or other things, is that sound can permeate throughout an area in a very three-dimensional kind of way. کلید موفقیت در ارتباط میان پرندگان در جعبه صوتی فوق‌العاده پیشرفته و پیچیده آنها نهفته است. برخلاف گرگ‌ها و انسان‌ها که دارای یک حنجره هستند، پرندگان آوازخوان دارای دو حنجره میباشند که دقیقاً بالای شش‌هایشان قرار گرفته است. این نوآوری که شیپور نامیده میشود، چکاوک‌ها و دیگر پرندگان را قادر میسازد که نوت‌های مختلف را همزمان بنوازند. این کار به آنها کمک میکند تا از ارتباطات صوتی استفاده نمایند و اصوات خود را برای یافتن جفت در سرتاسر جنگل پخش نمایند. And they can produce different frequencies with the left side and the right side simultaneously, which is something that humans just can't do. آواز پرندگان به تکامل رسیده است تا یک پیام اصلی را برساند: بیا و با من جفتگیری کن. سیستم برقراری ارتباط بسیار پیچیده‌تر و پیشرفته‌تری در شامپانزه‌ها، نهنگ‌ها و دلفین‌ها به تکامل رسیده است. اما پژوهش‌های اخیر نشان داده است که یک جانور وجود دارد که ممکن است در زمینه قابلیت‌های زبانی از تمامی پستانداران به استثنای ما انسان‌ها پیشی گرفته باشد. جونده کوچک و تقریباً بی‌دفاع موش‌های نغزل متعارف. The language-like properties of prairie dogs are probably the most sophisticated animal language that has been described to date. کان اسلابودچیکوف از دانشگاه آریزونای شمالی 20 سال است که زبان موش‌های نغزن را رمزگشایی نموده است. They can describe the coat color of a coyote, they can describe the size and shape of the coyote, they can describe the speed of travel of the coyote.
It's a tonal language system, kind of like Chinese and some of the Native American languages, where changing the tones changes the meaning. آیا این موجوداتی که بسیار ساده به نظر می‌رسند واقعاً می‌توانند با چنین روش پیچیده‌ای با یکدیگر ارتباط برقرار کنند؟ اشاراتی وجود دارد که موش‌های نقب‌زن با کمال شگفتی از آنها اطلاع دارند. آنها در جوامع بزرگی زندگی می‌کنند که دارای راه‌های زیرزمینی زیادی می‌باشند و گاهی تا مایل‌ها امتداد پیدا می‌کنند. Prairie dog towns are kind of like medieval cities, where there are marauders coming in, robbers coming in, and like in a medieval city, there are sentinel animals that are watching for predators. شکارچیان بسیاری وجود دارند که موش‌های نقب‌زن از آنها می‌ترسند و پاسخ هر یک را به روش خاصی می‌دهند. Here's a call for a hawk. Usually it's a single chirp. زمانی که آژیر خطر نزدیک شدن یک شاهین به صدا در می‌آید، موش‌های نقب‌زن به صورت صاف و عمودی می‌ایستند. This is the call for coyote. ندای هشدار دهنده گرگی در دوزس آنها را با سراسیمگی نزدیک لانه‌هاشون می‌فرستد. و ندای هشدار دهنده گرگ در همان نزدیکی آنها را به زیر زمین می‌فرستد. این نداها برای زنده ماندن بسیار مهم هستند. اگر موش‌های نقب‌زن ندا را اشتباه بشنوند شکار می‌شوند. آهنگ این نداها به نظر مشابه است، اما مانند زبان‌های آهنگینی چون زبان چینی تفاوت‌های کوچک در آهنگ تغییرات بزرگی در معنی آن جمله در بر دارد. With some practice, we can hear the difference after maybe about 2 or 3 days. So we hear an alarm call and everybody looks around and says, "Where's the coyote?" اسلوبوتچیکوف و تیمش در طول سالها با شبیه سازی از حملات شکارچیان مختلف و ضبط ندای هشدار دهنده مخصوص هر شکارچی یک فرهنگ لغات موش‌های نقب‌زن گردآوری کردند. در آزمایشگاه امواج صوتی هر ندا به نمودارهای تصویری تبدیل شده است. The call itself is a very complex acoustic waveform, and this is simply a pictorial representation. زمانی که این نمودارها توسط نرم افزارهای مخصوص بررسی می‌شوند، گروه برخی از نداهایی را که می‌شناسند به تمامی فرهنگ لغات موش‌های نقب‌زن تعمیم می‌دهند. Some of the calls I call adjective-like calls. Patricia wears a blue jumpsuit and she goes walking in the prairie dog colony, and the prairie dogs call in response to her wearing the blue jumpsuit. And then she changes into a white jumpsuit, and the prairie dogs call to her in response to the white jumpsuit. الگوی این نداها بر روی صفحه یکسان بود، اما در برابر چشمان یک متخصص تفاوت‌های بسیار کوچک و ماهرانه وجود داشت. Here's the call for the blue jumpsuit. It is a typical human call, but there is a trailing edge which denotes the color blue. And here is a white jumpsuit. Again, a typical human call, but it's got a buzz on the upper and the lower part. So this part codes for white here, and this part codes for blue here. کان اسلوبوتچیکوف اکنون در حال مطالعه بر روی این موضوع می باشد که آیا موش‌های نقب‌زن با این توانایی زبان مانند خود به دنیا می آیند یا مانند انسان‌ها در طول زندگی آنها را فرا می گیرند. اگر اینطور باشد نمی توان انکار کرد که زبان واقعی جانوران زبان موش‌های نقب‌زن است. بنابراین از ابتدا جانوران به دور از چشم ما صحبت می کردند. آیا می تواند به این دلیل باشد که منشأ زبان انسان‌ها با نزدیکترین اقواممان مشترک است؟ تکامل. اجداد ما پیچیده ترین شکل ارتباط بر روی زمین را ابداع کردند. Language in many ways defines what it is to be human. One small step for man, one giant leap for mankind. Language has evolved exceptionally rapidly within humans. And so human language is probably the key innovation that has allowed humans to spread so rapidly across the globe and to dominate the planet ecologically.
زبان انسان از کجا آمد؟ ما چگونه جهشی از یک صدای ساده که توسط جانوران دیگر تولید میشد به کلماتی دقیق و واضح داشتیم که پیچیده‌ترین روش ارتباطی بر روی این سیاره را به وجود آورده است؟ دیرین شناسان از فسیل‌ها فهمیدند که اجداد ما در حدود 5 میلیون سال قبل از میمون‌ها منشأ شدند. اما اینکه اجداد ما دقیقاً در چه زمانی برای نخستین بار توانایی صحبت کردن با زبان خاص را به تکامل رساندند، زبان به عنوان یکی از بزرگترین اسرار تاریخ تکاملی باقی مانده است. I think it's important to remember that like lots of other things in the natural world, human language evolved. It didn't just arise. It was selected for over evolutionary time, and the parts of our brain that are involved in language were also selected for. جستجو برای یافتن ریشه‌های اولیه زبان انسان، جارد تاگلیالاتلا را به استفاده از روشی بنیادین هدایت کرد. وی نمی‌دانست آیا مغز نزدیکترین اقوام به ما می‌تواند سرنخی از چگونگی تکامل زبان در انسان‌ها را آشکار سازد؟ From the genetic evidence, we know that chimpanzees and humans shared a common ancestor some 5 million years ago. But what we don't know is really what chimpanzees and humans have in common when it comes to communication. تاگلیالاتلا که سالها با شامپانزه کار کرده است می‌داند که آنها با روشی مانند انسان‌ها با یکدیگر ارتباط برقرار می‌کنند. Chimpanzees use sounds, what we call vocalizations. They also use gestures, which they can make with their hands by actually extending a hand out or even touching another individual. They'll make different faces to express either something they want to accomplish or in response to what another individual has done. So in some ways, chimpanzee communication is really similar to human language because it involves the use of all these different things: facial expressions, body postures, sounds. تاگلیالاتلا همچنین مشاهده کرد زمانی که شامپانزه ها غذا می‌خواهند از علائم خاصی استفاده می‌کنند، نوعی زبان اشاره به شکل ابتدایی آن. او می‌دانست که در مغز انسان منطقه وجود دارد به نام ناحیه بروکا که به هنگام صحبت کردن انسان و نیز زمانی که از زبان اشاره استفاده می‌کند این ناحیه فعال می‌شود. آیا شامپانزه ها نیز از همین قسمت از مغز خود برای برقراری ارتباط استفاده می‌کنند؟ و اگر چنین است آیا این موضوع سرنخی درباره گام‌های تکاملی در زمینه زبان به ما می‌دهد؟ آیا منشأ بزرگترین دستاوردهای تکاملی ما می‌تواند درون مغز شامپانزه پیدا شود؟ با استفاده از دستگاه تصویربرداری از مغز به نام اسکنر که برای انسان‌ها ساخته شده است، تاگلیالاتلا مطالعه‌ای بی‌سابقه را آغاز کرد. وی می‌خواست تصاویر سه‌بعدی از مغز شامپانزه‌ها در هنگام مکالمه با ایما و اشارات و ندا سر دادن برای غذا بگیرد تا ببیند آیا امکان دارد آنها نیز دارای ناحیه بروکای خاص خود باشند. So this was very exciting for us because it was really the first time that anyone had looked at what was going on in the chimpanzee brain during their communication. تاگلیالاتلا با مقایسه تصاویر مغز انسان با مغز شامپانزه در هنگام مکالمه شباهت‌های قابل توجهی یافت. شامپانزه ها از بخشی از مغزشون استفاده می‌کردند که دقیقاً در ناحیه بروکا قرار داشت. It's been thought that these areas that are involved in speech production, in language production, arose just in humans and probably weren't present before we split with chimpanzees. What this tells us is that maybe these parts were already used for communication, even before we had human language. And so this really changes how we think language may have evolved or how language may have come to be. زبان ممکن است ریشه در اقوامی داشته باشد که اجداد ما 5 میلیون سال پیش از آنها منشأ شدند. اما اگر انسان‌ها و شامپانزه‌ها یک زبان را در مغزشان مشترک هستند، چرا انسان‌ها تنها گونه‌ای هستند که در نهایت زبان را به وجود آوردند؟ What we still don't really know is why did humans set off on this unprecedented trajectory? Why did natural selection just keep selecting on bigger and bigger brains, 3 times as large as a chimpanzee's? Clearly, along the course of evolutionary time, complexity in our communication was selected for, as was increased complexity in our brain. But the real answer as to why this may have happened, we're really not sure. فشارهای موجود چه میتوانست باشد که اجداد ما را به سوی تکامل زبان سوق داده است؟ آیا این یک نوع سازگاری برای زندگی در جوامعی با افراد بسیار زیاد بود؟
نیاز به ایجاد اتحاد در دنیای متخاصم بود؟ دانشمندان فعلا میتوانند تنها به طرح نظریات بپردازند. زیرا هرچند ما انسان‌ها ممکن است تنها در آستانه درک دلیل این امر باشیم که چرا تنها ما قدرت ابراز عقاید پیچیده را دارا هستیم، میتوانیم افکار خود را به رشته تحریر درآوریم یا با عقل و منطق با دیگر برخورد نماییم. تا این اندازه برای ما روشن است. ارتباط حتی در ابتدایی ترین شکل آن برای تمامی موجودات بزرگ و کوچک راه حل فوق‌العاده‌ای مؤثر برای بقا فراهم می‌کند.